به شما جهلا و امثال خود جهلا ما یک چند مراتبه بیان کردیم که عقیده ما چی است. او طلب هایی که در نقطه دیگه گفته نوشته ای، ما الحمدلله چیزی که توحید است بیان کردیم و چیزی که کفر است و شرک است گفتیم کفر است و شرک است و هر کسی به ما نسبت میدهد این چیزها را، این یک تهمت را به ما نسبت داده. اما میگوی نسبت ابو عثمان الاثری ببین خوبش شناختم، من از نوشتن شناختم که همون ایرانی هست و همون ابو عثمان است. برای چیز این دیقش گفتم؟ برای اینکه بحث مناظره ما 3 ماه هست که با راسخ زندیق و امثالش ادامه دارد و ابو عثمان دروغ میگوید، با خبر است که بحث ما و راسخ و این خوبسات در کدام مسئله هست. میداند که اونها کفار مسلمان لغوی، مسلمان مجازی، مسلمان غیر حقیقی و بالاخره آمدند و کفار را مسلمان گفتن، کفر نیست گفتند. از همه این چیز با خبر است این خوبسا، اما نصیحت میکند و در درون نصیحتش مرا حدادی و مرا حدادی میگد که جای همین ادب است و تو هم یکی از همین خوبسا هستی، ببر صدای مرا در گروهات منتشر بکن. شما خوبسا هستین، خوبساگی شما این است که عقیده اهل سنت را حدادی میگوید. ما وقتی گفتیم که یهود و نصارا کفار را، کسانی که کفر به طاغوت ندارند، مسلمان گفتن این کفر است، اینها را مسلمان گفتن کافر هست، شما به همین عقیده ابو عثمان جاهلت اثری نیست، احمقی است، مرا حدادی میگوید و معروف راسخه که یهود و نصارا را، کفار را مسلمان گفتن را کفر نمیداند، او را راسخ میگد، یعنی بهترین کرده او را طرفداری میکند. حدادی گفتن ما این مگر بیادبی نیست؟ به شما کی این حق را داد که شما هر وقت خواستید اهل سنت را حدادی میگفتید؟ جهمی های خوبسا جانب گرفتن هستین. تو و امثالت جهلا مقاله را وقتی میخوانی نمیفهمی که او چی گفت. من میفهمم، من خوب درک میکنم که این ابو عثمان جاهل خودخواهی، خود بافته و خود ساخته، غیر از جانبگیری جهم بن صفوانی که در اینجا کرد دیگر چیزی نکرد. ما را حدادی گفت، عقیده سلف صالح را خوارجی گفت. بعد از این به جایگاه بزرگی کسی ما باقی ندارد. انا این عقیده دوم از جهالت شما جهمی خوبسا هست که میگوید هر کسی که جایگاهش بالا باشد اگرچه عقیدش باطل باشد هم برادر شما هست. هر کسی که مشهور باشد عقیدش باطل باشد هم برادر شما است. همون کسی که میگوید جایگاهش باطل است، بالا هست، سوره نساء 97 را خوارجی شرح میدهد و میگوید هر کسی که در دارالکفر است کافر است. میگوید در مسئله عذر بالجهل و عذر مشرک نمیگوید. پس عقیده شما عقیده خبیثانه است و به همون ابو عثمان جاهل زندیق خبیث برسون که در همون نامه نوشته، در همون نصیحت نامه نوشتهش، نصیحتش به مانند نصیحت شیطان است. خیلی که شیطان به آدم علیه السلام چی گفت؟ اینی لکم ناصح امین، من به شما نصیحت کننده امین هستم گفت و اونها را از جنت بالاخره سبب شد که بیرون شوند. همین خباثت را کرده است. داوود ابن جرجیس هم وقتی که کتاب را ضد محمد ابن عبدالوهاب نوشت، در مقدمه اش نوشت که من نصیحت کننده برای شما هستم ای علمای نجد، و بعد از این شرک و کفر اکبر را جهل عذر است گفت و عازری را تکفیر کردن را خوارج گفت. این هم میگوید، این ابو عثمانی جاهل زندیق هم میگوید که من به شما نصیحت کننده هستم، چیزی نگفتم. اما عقیده ما که آشکار و واضح عقیده اهل سنت است، حدادی گفت. او خوبسا را، او خوبسای جهمی را که کفار را به طور مطلق، یهود و نصارا را به طور مطلق مسلمان هست گفتن کفر نیست گفت. کفار و مشرکین را مسلمان هستند اما غیر حقیقی گفت. او را برادر مسلمان هم خواند. مگر این آداب است؟ مگر این جنبگیری نیست؟ مگر این زنادقه نیست؟ این زندیقی است. اما این شما جهلا نمیفهمید. انا که فهمیدیم او کی هستیم. این ابو عثمانی که تو میگویی مشهور است هیچ چیزی نیست، یک جاهل جز جاهل احمق بیش نیست. این یک مجهول هویت و مجهول حال، یک جاهل احمق است.
اگر نه بیاید اینجا، بیاید با ما بحث مناظره بکند، با ما اثبات کند که کجای عقیده ما حدادی است. اگر جهمی خبیث نباشد، اگر کفار را کافر گفتن حدادی باشد، البته نمی زندقی است. ما به خاطر همین زندقی گفتیم. انا مناط زندق گفتن ما کجاست؟ اگر کسی که کفار را مسلمان گفتن جایز است، این کفر نیست، گوید تکفیری همین آدم حدادی باشد، این گفته توی خبیثی زندیق است. فهمیدی؟ از اینها پیرو نکن، از الله بترس. تو پیروی از قرآن و سنت با فهم سلفین امت بکن. آیا سلفین امت مثل همینها عقیده داشتن؟ جهلا. اما ثانیاً میگویی که راسخ توبه کرده نوشتی اینجا. راسخ نوشتی، راسخ هم خیلی جاهل رجوع کرد از حرفش. در کجا رجوع کرد؟ تو اول میفهمی که رجوع چی است؟ تو خودت اگر صادق باشی، خائن به قرآن و سنت و مذهب سلف نباشی، رجوع گفته چی را میگویی؟ از چی رجوع کرد؟ آیا از مسئله مسلمان لغوی گفتن یهود و نصارا، مسلمان مجازی گفتن یهود و نصارا، مسلمان غیر حقیقی، مسلمان حکمی گفتن یهود و نصارا، مسلمان مقید گفتن یهود و نصارا و مشرکین، و مسلمان گفتن مطلق اونها کفر نیست گفته فتوا دادنش، از کجا رجوع کرد؟ چرا دروغ میگی؟ چرا از الله نمیترسی؟ اگر تو بگویی که از دیگر کفرش، بله اینا کفر زیاد دارن. این جهلا خودآموزهایی که در نزد اهل سنت و جماعت تعلیم نگرفتند، بله این خبثا، این زنادقه های خودآموز، جهمی های تحریری، اینها کفر زیاد دارد. از شاید کفری پارلمانش گفته باشی، پارلمان به گفته بود که رفته گشته باشد، از اون هم نگشته. او میگوید که هر عالمی که اجازت میدهد که کسی به پارلمان داخل شود به خاطر مصلحه یا به انتخابات در گفته هر عالم فتوا داده باشد، همین عالم کافر نیست. میگد دلیل میآورد که یوسف علیه السلام در زیر حکومت طاغوتی کار کردن. میگد یوسف علیه السلام را طاغوت پرست. میگد از کجا توبه کرد؟ تو از کدام توبه صحبت میکنی ای جاهل؟ اخزاک الله متهم، اخزاک الله. بالعموم ما شما رو میگیم قبحکم الله، اخزاکم الله که به دین الله بازی میکنید. یکیت نامت رو اثری گذاشتی، یکیت نامت رو جوانمرد گذاشتی، یکیت نامت رو پروفسور گذاشتی، یکیت نامت رو اینو آن گذاشتی، یکیت نامت رو مجاهد و امیر المؤمنین گذاشتی، لیکن از توحید بوی ندارین، از منهج اهل سنت بوی ندارید. غیر از تکفیر موحدین، غیر از حلال کردن خون موحدین، قتل موحدین، دیگر چیزی ندارید. از جانب خوارج و خبثا شدین، اهل سنت تکفیر کردین و خروج کردین، خون مالش حلال کردین. از جانب دیگر جهمی شدین، خبثا یهود و نصارا را، مسلمان گفته اش را تکفیر نمیکنید، تکفیر کرده اش را حدادی میگوید. اخزاکم الله که به دین الله بازی کردید. قبحکم الله، قاتلکم الله، قاتلکم الله، قاتلکم الله.